شب جمعه بین الحرمین سرزمین کربلا حاج واعظ مشهدی اسبقی حفظ انشاءالله که ضرور نایب زیاره ہے دعا کو آپ سب کی طرف سے زده خودشو امشب که شب جمعه است برسونه کربلا. شنیدم امشب مادرت اینجاست. شکر حق شکر حق باز شدم غرق عطای تو حسین. یا حسین یا حسین آیا حسین شما بگید با همه وجودتون آسمان کربلا صداتو ضبط میکنه. همیشه بین زوار حضرت رضا علیه السلام تو حرم میگم خشت حرم امام رضا ضبط میکنه. اون آجانمون فرموده یه بار بیای 3 بار میام. این آجان همونه ها میاد شب اول تو بودی بین الحرمین اونجوری ناله میزدی. شکر حق باز شدم غرق عطای تو پای تا سر همه سرمست ولای تو. ای قربون حسین گفتنت برم چقدر این اسم زیبا چقدر این اسم حزن آوره. امام باقر علیه السلام فرمود اسم جد ما گریه آورد. هیچ دیگه نگی فقط بگی حسین و زار بزنی جا داره. به نگاه کرم زامن آهو شدم زائر سوخته کرب و بلای تو. آقا جانم امام زمان علیه السلام هم اینجوری که شنیدید امضا میکنن که به یمنهی رزق الورا روزیت از طریق آقاست. اما واسطه میدونید برای ماها که از کشور امام رضا میای اون عالم بزرگوار نمیدونم رویاست مکاشفه است گفت رسیدم محضر آجان ارباب فرمودن مردم ایران هر چی دارن به واسطه فرزندم علی ابن موسی است. کربلا هم که میان به واسطه امام رضا. من نمیدونم امشب این جمله یادگاری برات میمونه چه میکنه با دلت. یه بعد حضرت ادامه دادن چون به واسطه فرزندم رضا میان من عباس رو به استقبال میفرستم. جام حسین الهی قربونت برم یا با فضل عباس. السلام علیکم یا با فضل عباس. الهی قربونت برم. آه یادش بخیر اون ساله اولی که اومده بودیم خیلی ساله تو این حرم میخوندم دیگه این همینجوری بین زوار پیچیده بود هر روز این میگفتن بگو تو حرم نشسته بودیم میگفتم آی مردم یک گلستان چمن یاسین جاست. بعدیشو خودت حدس میزنی خودت فریاد کن. یک گلستان چمن یاسین جاست حرم الهی قربون حرمت برم حضرت قمر. الهی قربونت برم یا ابوالفضل. شب جمعه از هر طرفی می آید ناله
قبله فاطمه، از صحن و سرای تو حسین. آقا جانم جد بالای تو فرمود که با من باشد. کی؟ پیغمبر اکرم فرموداد جد بالای تو فرمود که با من باشد. هر کسی ریخت دستش برای تو حسین. دیده ها روز قیامت همگی گریانند. فرمود کل عین باکیه یوم القیامه، همه چشما روز قیامت گریونند الا عین بکت علی مصاب الحسین. فقط گریه کنای حسین گریه نمی کنن. روزه بخونم برای سید صادق منتصر. یا امام رضا چه سریه؟ میریم پیش امام رضا میگیم کربلا، کربلا بین الحرمین، این دلمون تنگ امام رضاست. آجا اما یه بشارت به شما بدم قبل روزه، اصلا کلا اینجا لحظه است، همش بشارته. دیشب اینجا روبرو حرم گفتم یه نگاه کن، یه دفعه به خودم یه تلنگری زدم و مرد مومن این چه حرفیه، نگاه کرده که اینجایی مگه میشه بی نگاه اینجا؟ آجا درست عرض میکنم آجان همه ببین مرحوم بزرگوارانی مثل علامه شوشتری رحمت الله علیه میگن رفتن به روزه گریه کردن به سید الشهدا لازمش امضاء شخص حضرت زهرا. امضا من نمیگم، به استناد روایات احادیث مردی مثل عاشق جعفر میگه، علامه شوشتریه، اون جانی بزرگه، میگه بدون امضاء زهرای مرضیه نمیتونی بگی حسین. حالا شب جمعه و بین الحرمین و مگه میشه هم اینجوری؟ مادر امضا کرده اینجایی. حرم امام رضا همینو گفتم، یه دلسوخته یا جا پهنای صورت پر عشق بلند شد زد تو صورتش گفت چی؟ مادر باید امضا کنه؟ بگامانم شما متوجه شدید چی گفته؟ گفتم بله اینجوری میگن. گفت اگه بیبی امضا میکنه بگو با کدوم دست امضا. گفتم نمیدونم شاید با همون دستی که منم کرده بود. الهی فدای یکی این دلای سوخته. آجان فرمود از بعد از شهادت جدم حسین سلام الله علیه، از همون جایی که هستند حضرت به 3 گروه مدام نگاه میکنه. شما رو به خدا خیلی گوش بدید. امام صادق علیه السلام فرمود به 3 گروه مدام جدم نگاه میکنه. 1 زائرین کربلا، 2 اونایی که براش کاری میکنن سلامی میفرستن تو مجلسی هن تو هیئتی هن، 3 اونایی که براش گریه میکنن. امشب شما هر 3 گروهید، هم کربلایی، هم تو روزه‌ای، هم داری گریه میکنی، تازه بین الحرمینی. از این بهتر میشه؟ حالا آدم میخواد من به عنوان یک کوچکترین عضو نوکر از خواهرش بگم و تل یا نه از رقیه جان و صورتش. همین جاست آنجا که از
مهربان نشستی آقا جانم غم طفل 6 ماهت را ندیدم به تیر سشوه گلویش دریدن دنیایی از روزه است و با این وقت فقط به یکیش باید اشاره کرد و زار زد یا نه به هر کدام یه اشاره نمیدونم آقازاده شاهزاده علی اصغر آقا جان همینجا بمونم بس که دل شما هم رفت خانم احتمالا کسی بچه شیری همراهش هست این چند لحظه روزه اگه بچه‌ت گریه کرد شیرش نده گوش بده اینجا بوده رو گفت تو حرم آقا قمر بنی هاشم خانومه نشسته بود داشت بچه‌ش شیر میداد یه دفعه یکی از این پیر خادما پیر غلاما پیر نوکرای حضرت اومد رگای گردنش متورم رنگش پریده ای شروع کرد دعوا کردن چیکار میکنی؟ باش برو بیرون چیه؟ چیکار کردم؟ چه کاری بدی کرده؟ گفت خجالت نمیکشی؟ گفت چیکار کردم؟ گفت پیش این آقا داری بچه رو شیر میدی دلشو نسوزون رباب بیاره چه خبره آی مردم از آقا بگم و خجالتش از مادر بگم و دلشورش یه لحظه گوش بدید خانوما شما بهتر میدونید مردم همه دیدن این صحنه رو دیدی یه وقتی یک کوچولو رو مادر میده بابا ببره یه جایی چقدر هی سفارش میکنه آقا روش پس نشه آقا بچه هم سرما نخوره آفتاب به صورتش نخوره هوای بچه همو داشته باش همش هم نگران تا بچه‌شو تحویل بده مادره امشب این روزه رو میخونم بین الحرمین بین این دو آقا هر چقدر سوختی بلند گریه کن امشب بین الحرمین آروم گریه نکن فرمود خدا رحمت کنه ناله های بلند رو بذار بین اونایی باشیم که ناله هاشون کربلاییه آقا برده بچه رو این مادر هی خیمه رو بالا میذاره گهواره را زینت کنم که شاید و ویلا ای جانم گهواره را لیلا ایش کن اونجا رو ببین این تازه بزرگ این 6 ماه شما اینجوری کنید ربابو کمک کنید گهوار را زینت کنم که شاید و اصغر دوباره در حرم بیاید ای خدایا چه خبر امشب توی این حرم و این بین الحرمین و زیر این آسمان و بالایان گریه کنن امشب انبیا و اولیا همه اینجا همه گریه کنن آی مردم یه دفعه دیدن مادر لطمه میزنه چرا تیر از کمان هر مله پریده همه روزه بخونن تیر از کمان آجان ببخشید منو از گوشتان
گوش علی الهی بمیرم آقای دفعه دید سر به پوزاریش شده یا حسین یا حسین یا حسین آی چه خبره من چیکار کنم فیض بس کن بابا بس کن بابا هر مله بیدار میشه قربون این دست و صورت ها برم امشب همه خدمت کنن امشب همه خدمت کنن مردم از بچه های آقاتون تو این سرزمین کسی نمون کسی نخورده باشه میگم از هر طرف خودشون دارن مجلس رو میبرن اینو گفتم میخوای تو صورتت بزنی باشه بزن اما بذار بگم یه بهانه خوب دستت بدم هر کاری خواستی بکن آقا جان ببین مادر رو گفتن آقا میگین مرد رو مردا بزنن چند نفری بزنن یکی رو میگی نامردیه چند نفر به یه نفر مثل آقا تو که قریب گیر آوردن ریختن سرش هرکی هرچی داشتن اینقدر الحمدلله آماده ای که داری پرواز میکنی خودت هم میفهمی یا نه نمیدونم مردی رو یه عده بزنن به نامردی میگی نامردیه خب حالا اگه یه عده مرد مثلا آدمای گنده یه خانومو بزنن اون اسمش چیه؟ نمیدونم اینم نمیخوام بگم حرفم چیز دیگه است دیدم بعضیا تو صورتشون زدن اینو میگن یه مرد رو مردا گروهی بزنن میگی نامردیه خانوم بزنن که دیگه ببین تو این کلیپ هایی که همین اخیراً پخش شد دیدید خانوم زدن چادر کشیدن چی به روز دلت اومد یه خانوم معمولی از دوستان امیرالمومنین هموطن ما جگر هممون سوخت نامردی اصلا یه چیز دیگه است اسمش اما مردم سوال من یه چیز دیگه است آقا جان ببخشید روزه است دیگه اتفاقات همین سرزمینه من چی باید بگم دیگه الهی برات بمیرم الهی برات بمیرم الهی برات بمیرم آقا این مؤید ما خدا رحمتش کنه حاجی مؤید ما یه روز تو روزه آقا سید اولاد زهرا اخیراً فوت کرد خدا رحمت کنه از جعفرآباد رو همه امواتتون همه فیض ببرن از شهدامون شهدای امنیت همه فیض ببرن یه روز تو روزه حضرت زهرا بود شروع کرد خودشو زدن سید اولاد زهرا یه دفعه یه حرفی زد آقا مردم رو به هم سید پیرمرد دل سوخته گریه تو صورت زد گفت خدایا مرگم بده من تا کی باید بگم مادر ما رو زدم عرض من اینه از وسط روزه آزاده علی اصغر زدی تو صورت دلم و بردی اینجا میگم هر جوری خواستی بزن یه مرد رو گروهی مرد بزنن میگی نامردیه یه گروه نامرد خانوم بزنن اصلا نمیدونم اسمش چیه حالا مردم به من بگید اگه یه گروه مرد مثلا چند تا آدمای گنده بریزن سر یه 3 ساله اون اسمش چیه؟ این دستای کوچولو شروع سرش میگرم چه خبر امشب یا زهرا؟ یا زهرا دختراتو تگ به تگ زدن ناله کربلایی همه بابا دختراتو تگ به تگ زدن
آقایی رو اینجا چجوری بگم؟ غیرت الله ببخشید، آقا جان ببخشید، جوری سر و صدا کن مثلا نشنود، اصلا سر و صدا کن نشنود. بابا دختراتو تگ به تگ روی زخم ما نمک. بابا عمه زینب و کتک چرا چند نفر هممون بیاین این کارو بکنیم؟ دستاتو از سرت دو طرف بکش به سمت آسمان. ببین جوری که امام صادق علیه السلام فرمود نماز میخونی جوری نماز بخون فکر کن نماز آخر عمر. کسی میدونه بازم میاد کربلا قطعا؟ من که تضمینی نمیبینم. انشالله بارها و بارها بیایید، بارها و بارها بیایید، همه بیاد. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. نیست کسی که نمیدونه اگر امشب شب آخر عمر ما باشه چه شب هست بین الحرمین و کربلا و با این ذهنیت کسی از صداش مضایقه نکنه. 3 مرتبه دستاتو بیار بالا. یا حسین چیزی نداریم قربونت برم. به قول شاعری دارن همینجا کربلایی ها، شاعر کربلایی دو دنیا زیر سایه تو آقا جان. انت الحسین انت و کل من فوق الثری اعماله مرهونة برضا. همه اونایی که تو این عالم در 2 دنیا عملشون مرهون رضایت توه. چی دارن دونایی که حسین ندارن؟ و چی کم دارن دونایی که آقایی مثل تو دارن؟ تو که دلمو بردی آقا، قصه منو خوردی آقا، الهی نباشم تا ببینم منو به کسی سپردی آقا. آقا جان من میخوام هم وقت رو مراعات کرده باشم، هم از مهدیهای عزیزم قرار انشالله فیض رو کامل کنن، فیض ببرید. چشم. تو که دلمو بردی آقا، قصه منو خوردی آقا، الهی نباشم تا ببینم منو به کسی سپردی آقا. منی که بزرگ شدم تو روزا نگی منو نمیخوای، نگی منو نمیخوای آقا. منی که بزرگ شدم تو روزا نگی منو نمیخوای، منی که جوونیمو دادم به پات نگی منو نمیخوای. زندم فقط به عشق کربلا، نگی منو نمیخوای. من کجا برم؟ نگی منو نمیخوای پیش کیا برم؟ نگی منو نمیخوای من چجوری آقا کربلا برم؟ یه جمله دیگه آقا، وقتی حرف صحن و گنبده جنون دلم 100%، وقتی حرف صحن و گنبده جنون دلم
یه پای دلم کربلاست، یه پای دلم مشهده. امام رضا یه پای دلم کربلاست، یه پای دلم مشهده. گریه کن این عشق و این زمزمه تو امام رضا میده. یا ایشالله. و عجیبه آیون حاجان، عجیبه به خدا. این چه حسیه؟ امام زمان علیه السلام بعد معرفی اولین حرفی که میزنه حضرت چیه؟ آی یا اهل عالم ان جدی الحسین قتلوه عطشانا، پدرم رو تشنه کشتن. اگه گوش دلت وا باشه انگار هنوز داره میگه عربا جیگرم میسوزه. همین فردا باشه انشالله. همه دوستان ابی عبدالله امام رضاییای همه عالم اینجا، همه جا، کشورمون، مملکتمون که مملکت امام رضاست، رهبرمون، همه شهدای این شب و روزها برای امنیت ما که راحت بریم روزه، که راحت بیاین کربلا، که بی دغدغه بیاین زیارت و برگردیم. جونشون رو دادن و دارن میدن، همش مدافعان حرام. اخذ خانه جوابم نکن. आज मेहदी मंसूरी जो ईरान के बेहतरीन नवाखान और दुआ पढ़ने वाले बहरहाल दोनों आँखों से नाबीना हैं और बेहतरीन मद्दाहों में जिनका शुमार किया जाता है। خانه خرابم نکنی حسین جانم، حسین جانم. بهم نگی برو، تو بهم بگی برو کی نگو را. ایشالله بار آخرت نباشه بیای کربلا. میدونم امشب کدومتون حاج احمد آقا، حاج فریدون، هر کدومشون یه کاروان دل آوردن. مردم خیال میکنن فقط ارباب خوبا رو راه میده، نمیدونن خیلی آقاس گناهکاران کربلا میاد. خیلی به امید التماس دعا گفتن نذارید امشب دست خالی بریم. ای ساقی تشنه لب دلت می آید مهمان پیاله شرابم نکنی حسین، حسین، حسین جانم حسین. حاج احمد آقا گفتن من نمیدونم چی بخونم همینه به خدا، اما یه جمله ای گفتن راجع به علی اصغر و ابوالفضل، اجازه بدید منم برم دنبال همین روزه. گفت عباسم میرفتی نگاه ربابو میدیدی، الهی دشمن بهت نخنده، الهی شرمنده نشید تو رو زن و بچه خیلی سخته. میرفتی نگاه ربابو میدیدی، همش موج آبو میدیدی، یه صحرا سرابو میدیدی. میرفتی ببینم چی کار میکنی، میرفتی غم دختر ما شروع شد، دیگه کسی عبایی نداره رقیه رو سیلی بزنه، دیگه کسی عبایی نداره زینب و تازیانه بزنه. حسین
یاد شاداتون، یاد پدر و مادراتون، یاد اونایی که رفتن و کربلا را ندیدن. امشب زیر خاکا به التماس میکنن تو مهمون زهرایی من یادت نره. میرفتی غم دختر ما شروع شد، همه خیمه فرز عمو شد که برگشتنت آرزو شد. میدونم این جمله جگر میسوزونه یا صاحب از زمان منو ببخشید. میرفتی نگفتی که تنها میمونم. حسین میرفتی نگفتی که تنها میمونم. گوش کن یه لشگر میافتن به جونم، اینایی که تشنن بخونم. یا زهرا میرفتی ندیدی غم خواهرم رو، گلوی علی اصغرم رو، نگاه غریب حرم رو. حالا همه تون روزخون بشید. نگشتی دلم زیر و رو شد، همه نگشتی دلم زیر شان نگشتی حرم بی عمو شد، نگشتی. صدا تو آزاد کن همه. یا ابوالفضل یا همه جان یا ابوالفضل جان